رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیش رو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. پروین اعتصامی بیا بالا. زن خیس از برف در گرگ و میش غروب سوار ماشین شد. به محض نشستن حرم تندی از بوی مانده عرق و سیگار به صورت سرخ و یخ کردهش برخورد کرد. یک آن دستش رو به دستگیره در انداخت تا پیاده بشه، ولی یادش اومد که 20 دقیقه‌ای در سرما سگلرز زده بود تا همین ماشین زوار در رفته هم بهش برسه. به ناچار با قیافه‌ای در هم به صندلی تکیه داد. دسته‌ای از موهای شرابی رنگ چسبیده بر روی پیشانیش را کنار زد و شالش رو جلوی دهانش گرفت تا با یک تیر دو نشان زده باشه. هم گرم میشد و هم نصف صورتش رو از چشمان راننده مخفی میکرد. راننده با نگاه خاکستری از آینه نگاه میکرد. با خونسردی لبش رو به لب لیوان چای که در دست داشت میچسباند و هورت میکشید. بهتره بشینی آبجی، تو این برف دیگه ماشین گیرت نمیاد. بعد به لیوان چایش اشاره کرد. بفرما چایی. زن پشت چشمش رو نازک کرد و اهمیتی به حرفش نداد. در حالی که زیر لبش هی قر میزد و به شانسش لعنت میفرستاد، شیشه رو تا نیمه داد پایین و صورت کلافه و درهمش رو سمت اون کشون. با برخورد دانه های ریز برف به صورتش چند بار عمیق نفس کشید. ریه‌هاش هوای نمناک و خنک بیرون رو از فضای سنگین داخل ماشین بیشتر پذیرا بودند. با گذشت چند ثانیه کمی اوضاع قابل تحمل شد. راننده با لبخند ریزی بر لب همچنان بی‌پروا از داخل آینه نگاه می‌کرد و بقیه چاییش رو می‌نوشید. گستاخی راننده داشت اذیتش می‌کرد. پس با اخم شال پشمیش رو بیشتر به دور شونه‌های استخونیش پیچید و حواسش رو به بیرون داد. به مردم و ترافیکی که قفل شده بود نگاه می‌کرد. راننده با حرف زدن از هوا و برف و ترافیک خواست که سر صحبت رو با زن باز کنه، ولی ظاهراً پیدا بود که زن میان سال هیچ تمایلی به انجام این کار نداره. راننده مردی 40 و چند ساله به نظر می رسید، با موهای به ظاهر چرب که در قسمت شقیقه نقره‌ای شده بودند و سیبیل هایی که توکش تا روی خط لب تیره رنگش رو پوشونده بود و تحریشش چند روزی بود که اصلاح نشده بود. ولی اون چشم ها با این چهره ژولیده در تناقض بود. چشم ها براق بود و خوش رنگ و موجه های سیاه بر رویش سایه انداخته بود. همین زن رو وسوسه می کرد که گهگاه زیر چشمی نگاه دزدانه‌ای به آینه بندازه و اون تیله های خاکستری رو دید بزنه. بعد از دقایقی نسبتاً طولانی ترافیک باز شد و ماشین ها آرام آرام پیش رفتند. راننده کمی به پخش ماشین صدا داد و صدای خواننده‌ای که در فضا پخش میشد و میخوند: عزیزترین سوغاتی قبار پیراهن تو. زن آرزو کرد کاش کمی صدا بلندتر بود. سپس زیر لب ناخودآگاه زمزمه کرد: عمر دوباره منه بودن و بویدن تو. راننده در حالی که لیوان دوم چاییش رو از فلاسک استیل پر میکرد بیشتر به ضبط صدا داد. بسته کلوچه رو از داخل داشبورد بیرون آورد و گوشه اون رو با دندون پاره کرد. نرمی اون رو با اشتها گاز زد و بعد لیوان چایش رو مزه کرد. عطر چای و بخار مطبوعش زن رو به هوس انداخته بود و به خاطرش آورد که از ظهر هیچی نخورده. آب دهانش رو قورت داد و دلش ضعف رفت. راننده بازم با نگاه تیز و دهان پر گفت: بریزم تازه دمه ها میچسبه تو این سرما. زن از این که مرد فکرش رو میخوند خوشش نمی اومد و از روی لجروش رو به سمت شیشه چرخوند و باز هم همون لبخندهای ریز و خونسردانه راننده از توی آینه. ای که تویی همه کسم، بی تو میگیره نفسم. این بار این آهنگ داشت پخش میشد و این بار مرد داشت زیر لب میخوند: اگه تو رو داشته باشم به هر چی میخوام میرسم، به هر چی میخوام میرسم. و باز تکرار آهنگ. لحظات برای زن به کندی میگذشتند. زن حس غریبی داشت.
این فضا او را به فکر فرو برده بود. دیگر بوی ناخوشایند ماشین اذیتش نمی‌کرد. سردش نبود، آرام و کرخت شده بود. از لای پلک‌های سنگین خیره بود به نورهای محو و لرزانی که همراه با سره‌های برفی که به باران تبدیل شده بود بر روی شیشه سر می‌خوردند. زمزمه‌های راننده که پس زمینه این فضا شده بود به چشمان گرم گرفته‌اش کمک کرد تا هم بیایند. راننده گوشه دنجی ایستاد و صورتش رو به سمت زن برد. زن نگاهش رو از او دزدید و با گذاشتن دستش روی چانه زن به یک بار گرمای غریبی به وجودش منتقل شد. این بار چشمانش به آن دو چشم خاکستری گره خورد. راننده با کمی تقلا لبهایش رو به لبهای قرمز رنگ برجسته زن نزدیک کرد و اونها رو بوسید. زن خودش رو از اونها جدا کرد. نفسهای نامنظمش اجازه نداد لحظه‌ای با کلمات و یا حتی کوچکترین حرکتی از خودش دفاع کنه. حس عجیبی در سراسر وجود زن شعله‌ور شده بود و هوس از گردن و لبهاش تا نوک انگشتای پاش پخش شده بود و سعی کرد کمی خودش رو جمع جور بکنه. تناقض عجیبی بین هوس و تعهد در جسم و روح زن به وجود اومده بود و این بار اون لبهاش رو به لبهای کبود راننده رسون. برای آتش هوس زن همین چند دقیقه عشق بازی کافی بود تا جسمش ارضا شود. با صدای بوق ماشینی چرتش پاره شد و به موبایلش نگاه کرد. نیم ساعتی به خواب رفته بود و چند تماس بی پاسخ از شوهر و دخترش داشت. ماشین ایستاده بود و دیگر باران هم نمیبارید. ناخودآگاه دنبال همان چشمهای خاکستری گشت که دید از همان مستطیل کوچک با او خیره هستند. خودش رو جمع جور کرد و صورتش رو از گرما و کمی خجالت که گل انداخته بود راننده گفت رسیدیم. خودش رو جمع جور کرد. صورتش از گرما و کمی خجالت گل انداخته بود. رسیدیم؟ بله آبجی، چند دقیقه میشه. ای وای شرمنده، معطل شدید. مشکلی نیست، قشنگ به خواب رفته بودید. دلم نیومد بیدارتون کنم. زن دستپاچه در رو باز کرد و با برداشتن هندوانه‌ای که خریده بود از ماشین پیاده شد. یادش افتاد که کرایه رو حساب نکرده. سپس دستش رو داخل کیفش کرد و کیف پولش رو در آورد که متوجه شد هیچ پول نقدی همراه نداره. سرش رو بلند کرد تا چیزی بگه. مرد همونطوری که خونسرد نگاه میکرد زنو گفت امشب صلواتی بود. زن مات و مبهوت با دهانی نیمه باز دور شدن آن نگاه خاکستری را دنبال کرد. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.